بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نشست گذشته به اتفاق یکدیگر یک بحث جدیدی آغاز و شروع نمودیم در مورد یکی دیگر از معجزاتی که از جانب رسول الله علیه الصلاة و السلام توسط شاگردان ممتازش روایت شده است. در این معجزه چی آمده است؟ بر این که پیامبر علیه الصلاة و السلام به همان گونه که جلو خودشان مشاهده می‌فرمودند، باز هم پشت سر خودش هم مشاهده می‌فرمودند. و در این راستا روایتی داریم که صحابی بزرگوار شاگرد ممتاز رسول الله علیه الصلاة و السلام و خدمتگزار پیامبر علیه الصلاة و السلام این روایت هم در صحیح بخاری و مسلم روایت شده است. عن انس بن مالك رضي الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ أقيمت الصلاة فقال أيها الناس إني إمامكم فلا تسبقوني في الركوع ولا بالسجود. پیامبر علیه الصلاة و السلام در واقع همانطوری که عادت همیشگی پیامبر چنین بوده است که خود پیشوا بودند و امامت در واقع نماز به عهده داشتن در طول حیات مبارکش، به استثنای 1 الی 2 الی 3 فریضه بنا به شرایطی که پیامبر علیه السلام داشتن، یا اینکه در واقع بیماری و امثال اون. انس در همون جمع حاضر و یکی از نمازگزاران می باشد. چنین روایت میکند که پیامبر علیه السلام زمانی که وارد نماز شدند چنین فرمایش دادند که ایها الناس انی امامکم فلا تسبقونی فی الرکوع ولا بالسجود. پیامبر چنین فرمودند علیه السلام که من پیشوای شما هستم، امام شما هستم. الان شما به عنوان نمازگزار به من اقتدا میکنید. الان وظیفه شما به عنوان نمازگزار و یا به عنوان اقتدا کننده این است که فلا تسبقونی فی الرکوع ولا بالسجود، یعنی این که از من در مورد رکوع و سجود سبقت نگیرید. فرمایش پیامبر علیه السلام این است که یعنی این که این در واقع ضمن این که در این روایت در مورد اعجاز نبوی عنوان می شود، این یک مسئله فقهی هم در اینجا عنوان می شود، بر این که یک نمازگزار یا اقتدا کننده همیشه در حالت رکوع رفتن و در حالت سجود رفتن، این که این عمل رکوع و سجودش همیشه بعد از انتهای عمل رکوع و سجود امام جماعت باشد. الان پیامبر علیه الصلاة والسلام می‌فرمایند که ای مردم در رکوع و در سجود از من سبقت نگیرید، یعنی اینکه تا من به رکوع نرفتم شما به رکوع نروید، یعنی اینکه در واقع از من سبقت نگیرید در رکوع رفتن و به سجده رفتن. بعد میفرمایند ولا ترفعوا رؤوسکم، همچنین زمانی که به سجده رفتید باز هم سر از سجده هم بالا نبرید قبل از من. یعنی اینکه یک پیشوا، یک امام، تا زمانی که سر از سجده بالا نبرده باشد، امام حق ندارد، اقتدا کننده حق ندارد که قبل از پیشوای خودش، قبل از امام خودش، قبل از اون شخصی که به اون اقتدا کرده، اینکه سر خودش را از سجده بالا ببرد. پس عمل مأموم همیشه بعد از انتهای عمل امام در طول نماز. ولا ترفعوا رؤوسکم، الان این بحثی که در مورد
معجزه می باشد. این بحثی که متعلق است به همین مبحث خودمان. فإنی اراکم من امامی و من خلفی، یعنی شما این کارو نکنید، چرا که من شما را مشاهده می کنم. شما فکر نکنید که الان که پشت سر من نماز می خونید من شما را نمی بینم. بنا به فرموده پیامبر علیه الصلاة و السلام فإنی اراکم من امامی و من خلفی، یعنی اینکه من پیامبر برخلاف اون چیزی که متداول است بین مردم، اون چیزی که معروف است بین شما، برخلاف شما مردم، من به همان گونه که جلو خودم میبینم باز هم پشت سر خودم هم میبینم. الان پیامبر علیه الصلاة و السلام این فرمایش در واقع در جایی میفرمایند که و این موعظه و پند درزش در مورد مسئله می باشد که در نماز می باشد و این در واقع قریب به اتفاق اهل علم بر این که این معجزه و این که پیامبر علیه الصلاة و السلام هم جلو خودش را مشاهده می‌فرمایند و هم پشت سر خودش، این فقط مخصوص در نماز است. وَإِمَا الَّذِي نَفْسُ محمد بیده، پیامبر علیه الصلاة و السلام اینجا در اینجا قسم میخورند و میفرمایند که قسم به ذات کسی که جان من محمد در دست اوست، نفس محمد در دست اوست، اون کسی که میمیراند و اون کسی که زندگانی میدهد و اون کسی که همه چیز در دست اوست. پیامبر اساس در اینجا قسم یاد میکند که قسم به چه کسی؟ قسم به ذات باری تعالی. و این معجزه‌ای که برای پیامبر علیه السلام، یعنی مشاهداتی که داشتن در نماز جلو خودش و پشت سر خودش، این از فضل الله ذوالجلال و به فضل الله ذوالجلال می باشد. بعد از اینکه پیامبر علیه الصلاة و السلام قسم یاد میکنند میفرمایند لو رأیتم ما رأیت لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام در این روایت میفرمایند اگر اون چیزی که من مشاهده میکنم، چیزی که مشاهده کردم، مشاهده کنید، از خنده هایتان کمتر می کردید، کمتر خنده می کردید و گریه هاتان بیشتر می کردید. این یک موعظه است که پیامبر علیه الصلاة و السلام برای شاگردان خودش داشتند. لو رأیتم ما رأیت، اگر شما چیزی که من مشاهده میکنم مشاهده کنید، چیزی که من دیدم ببینید، لضحکتم قلیلا، از خنده هایتان کمتر میکردید، کمتر خنده میکردید، ولبکیتم کثیرا، و زیاد گریه میکردید، گریه هاتان بیشتر میشد. قالوا یا رسول الله، زمانی که پیامبر علیه الصلاة و السلام این فرمایش داشتند، صحابه رضی الله عنهم گفتند که یا رسول الله، سوالی برایشان مطرح شد که چگونه پیامبر علیه الصلاة این فرمایش میدهند؟ چه چیزی پیامبر علیه الصلاة و السلام مشاهده نموده، چه چیزی دیدند که الان به این صورت برای ما فرمایش دارند و به ما میفرمایند که اگر اون چیزی که من دیدم شما ببینید، خنده هایتان کمتر میکردید و گریه هایتان بیشتر. گفتند یا رسول الله و ما رأیت، چه چیزی مشاهده نمودی یا رسول الله علیه الصلاة و السلام؟ اینجاست که فرمایش دادند قال علیه الصلاة و السلام رأیت الجنة والنار. پیامبر علیه الصلاة و السلام در اینجا میفرمایند که من بهشت و دوزخ مشاهده نمودم.
و این باز هم خود یک اعجازی است و این از نشانه های نبوت پیامبر علیه السلام می باشد. این روایت در واقع روایت صحیحی است که امام مسلم رحمت الله علیه اون را در کتاب خودش آوردند. رأیت الجنة و النار، من بهشت و دوزخ دیدم. بله، پیامبر علیه السلام از امور غیبی به اذن الله واحد ذوالجلال برای شاگردان خودش تعریف می کنند. اونها را موعظه می دهد که من بهشت دیدم و در بهشت خوشبختی و سعادت و خوشی ها و الی آخره. و در مقابل این خوشبختی بدبختی است، شقاوتی است و این شقاوت و بدبختی در جهنم می باشد. بله، اینجاست که با مشاهده این امور هولناکی در جهنم انسان مؤمن بایستی که گریه کند و انسان مؤمن بایستی تلاش بیوقفه‌ای داشته باشد، تلاش مضاعفی داشته باشد در جانب عبادتها و همیشه ورد زبانش به جای در واقع دروغ گفتن، به جای غیبت کردن، به جای پشت سر دیگران سخن گفتن، ورد زبانش ذکر باشد. و در این مورد الله ذوالجلال می‌فرماید الا بذکر الله تطمئن القلوب، همانا به یاد الله ذوالجلال قلبها آرامش میگیرند. این یک امر ثابتی است که انسان مؤمن آرامشش فقط در طاعات و عبادات می باشد. قلب مؤمن به این آرامش می گیرد که ورد زبانش همیشه سبحان الله باشد، الحمدلله باشد، لا اله الا الله باشد، الله اکبر باشد، استغفر الله باشد. پس اینجاست که همیشه یک فرد مؤمن سعی کند، تلاش کند که تسبیحات و تحمیدات و تهلیلات و تکبیرات و این گونه وردها ورد زبانش باشد، از این وردها در واقع غافل نباشد. چرا که همین ذکرها کفاره گناهان می باشد. همین ذکرها به اذن الله واحد عزیز، به فضل الله ذوالجلال کفاره گناهان می باشد. و با توجه به این شرایطی که وجود دارد امروزه کمتر انسان مؤمنی یافت می شود که به گناه آلوده نشود. اما این انسان مؤمن اگرچه هم به گناه آلوده شود، مرتکب خطا و لغزش شود، ناامید نشود، امیدوار باشد به رحمت الله ذوالجلال، اما به یک شرط، بر اینکه بازگردد به الله ذوالجلال، از الله ذوالجلال بخواهد که گناهایش، لغزشهایش به لطف و کرمش ببخشاید. و در روایت دیگری هم آمده است که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال هل ترون قبلتي هاهنا فوالله ما يخفى علي ركوعكم ولا سجودكم انی لاراکم وراء ظهری. و این روایت هم باز هم امام بخاری رحمت الله علیه در صحیح خودش روایت نموده است. در این روایت چنین میگوید که متوجه باشید که حال که شما پشت سر من می باشید، مطمئن باشید که من تمام حرکات و سکنات شما مشاهده می کنم، متوجه حرکات شما هستم. انی لاراکم من وراء ظهری.
و همانطوری که عرض شد این یکی دیگر از علائم و نشانه های نبوتی که برای پیامبر علیه السلام ثابت شده است و این نشانه ها و این علامت ها از جانب شاگردان ممتاز رسول الله علیه السلام روایت شدند. اما رؤیت پیامبر علیه السلام یا مشاهده پیامبر علیه السلام پشت سر خودش این دلیلی نیست برای اینکه پس پیامبر علیه السلام علم غیب داره. نه، چنین نیست. پیامبر علیه السلام علم غیب ندارند علی الاطلاق، چرا که علم غیب فقط مختص الله ذوالجلال می باشد و در این مورد الله ذوالجلال می فرمایند که قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا الله. الله ذوالجلال خودش قضیه علم غیب از هر شخصی و حتی از پیامبران لغو کرده. علم غیب مختص الله ذوالجلال می باشد. علم غیب فقط و فقط الله ذوالجلال به خودش اختصاص داده است، یعنی هیچ احدی علم غیب ندارد. اما مشاهده پیامبر علیه السلام پشت سر خودش این یک امری است که اولا از معجزات پیامبر علیه السلام به شمار می رود. ثانیا همین معجزه و همین دید پیامبر علیه السلام پشت سر خودش به اذن الله ذوالجلال می باشد. و ثالثا در واقع این رؤیت به همان گونه که ما بشر به طور عموم، بشریت به طور عموم جلو دید خودمان میبینیم، پیامبر علیه السلام اضافه بر این پشت سر خودشو در حالتی که در نماز میباشند مشاهده میکردند. یعنی یک امری که در واقع به علم غیب هم بر نمیگردد. یعنی پیامبر علیه السلام در حالی که در نماز بودند پشت سر خودش افرادی هم بودند. یعنی یک امر وجود خارجی دارد، پس این قضیه به علم غیب بر نمیگردد. سعی میکنیم همین مورد ان شاء الله تعالی در مورد علم غیبی که الله ذوالجلال به خود اختصاص داده است و این علم غیبی که از دیگران و حتی از پیامبران نفی کرده است، سعی میکنیم همین موضوع مهم در مورد احاطه الله ذوالجلال به علم غیب، این موضوع مهم به نشست آینده واگذار میکنیم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و اصحابه و سلم.